بینندگان عزیز با سلام به شما، امیدوارم تا این لحظه رو به خوبی و خوشی پشت سر گذاشته باشید و اوقاتی رو که در پیش داریم لحظاتی بهتر، اوقاتی بهتر و خوشتر باشه. کم کم به پایان سال میلادی نزدیک میشیم و اینجا هم همه مشغول به اصطلاح خرید برای کریسمس و سال نو. خیلی به سال نو اهمیت نمیدن حقیقت، فقط همون دو سه ساعت میرن بیرون مس میکنن و اینها، ولی این قسمت کریسمس یا تولد عیسی مسیح بیشتر بهش اهمیت میدن. دلیلش هم اینه که اونایی که میخوان چی بفروشن بیشتر تو مغز اینا کردن که باید بله چنین و چنان از یک ماه قبل چراغونی میکنن. و من نمیدونم شما تولد بچه‌تون که میشه از یک ماه قبل خونتون رو چراغونی میکنید؟ روزی که تولد چه تولد میگیرید، فرداش هم تموم میشه. این قدرت تبلیغ و مارکتینگ و اینها رو نشون میده. در هر صورت امروز 12 دسامبر سال 2016 است، برابر با 22 آذر ماه 1395. امروز ساعت 3 بعد از ظهر به وقت شرق آمریکا، نیویورک و واشنگتن دی سی، و 12 ظهر به وقت غرب آمریکا، کالیفرنیا، با آقای دکتر نصر احمدی خواهیم بود تا درباره قانون اساسی صحبت کنه. لازم به تذکره که هفته پیش وقتی ایشون صحبت کردن اسم آوردن از آقای ضیا مصطفی‌زاده، شاید این مقداری تقصیر من شد، چون ایشون میگفت نمیدونم کی بود آمده بود توی برنامه آقای دکتر افشارها چنین و چنان، و من گفتم آقای ضیا مصطفی‌زاده، و ایشون گفت بله بله آقای مصطفی‌زاده چنین و چنان و صحبت کردیم اینها. آقای مصطفی‌زاده با من تماس گرفتن و گفتن که همون جوری که همیشه خودتون گفتید، طبق قانون میدیا، طبق قانون نشریات، اگر یک کسی چیزی درباره یه نفر می نویسه، قانون به طرف اجازه میده که اونم بیاد تو همون صفحه، تو همون ساعت، تو همون برنامه صحبت کنه. و من گفتم خب شما کاملا درست میگید و اگه میخواین دوشنبه ایشون برنامه داره، من با آقای نصر احمدی تماس بگیرم و شما تو برنامه خودشون. آقای مصطفی‌زاده گفتم نه، من ترجیح میدم تو برنامه خودت باشم. قرار هست جمعه با ایشون باشیم، چون جمعه از قبل برای 3 بعد از ظهر با یک کسی صحبت کردم، ولی از اونایی که برم پول بیارم و رفته هنوز نیومده، اگر اون آمد و وقت رو گرفت توی برنامه خودم 2 تا 3، اگه نه چون باز هم از 3 تا 4 هم باز میشه برنامه خودم، توی اون برنامه قسمت همون ساعت 12 ظهر وقت کالیفرنیا، 3 بعد از ظهر وقت نیویورک و 9 شب به وقت اروپا، آقای مصطفی‌زاده برای چند دقیقه‌ای با شماها خواهند بود. تا ایشون گفت من میخوام این چیزی رو که آقای نصر احمدی گفته تکذیب کنم. اوکی، یادتون باشه دوستان، اگه یه جایی توی رادیویی، تلویزیونی، نوشته‌ای، مجله‌ای اسمی از شما بردن، حالا یا از شما نقل قول کردن یا به شما تهمت زدن یا به شما قانوناً حق دارید که اونجا به اصطلاح از خودتون دفاع کنید یا قسمت خودتون رو توضیح بدید. دوستانی که روی فیسبوک هستن، باز امروز یک سیستم جدید درست کردیم و خیلی خیلی این دیگه هایته که ببینید مثلا اینجوری میتونم زوم کنم این آوت به این سرعت، ولی چه حیف که ما نداریم دوستانی که بیان کمک کنن، افرادی که اینترن باشن و خودمون باید همه کار انجام بدیم و همین خاطر دست بهش نمیزنیم. و اما امروز من قرار بود از ساعت 1، یعنی یه ساعت زودتر برنامه شروع کنم، چون خیلی ویدیوهای خوبی این دوستمون میفرسته و اینا، حیفم اومد که خودم نگاه کنم به شما نشون ندم، و منتظر بودیم خود ایشون بیاد، ولی ایشون هم کار داره و گرفتاری و کتاب و اینها. گفتم خب شما نیومدی، هم ما مثل اون دوتا کارگری که یکی 3 تا کارگری که یکی میکند و یکی لوله جا میذاشت و یکی هم پر میکرد اون خاکارو، حالا مهم نیست که شما نیان، ما میکنیم و اون یکی هم پر میکنه. گفتم خودم نشون میدم، ولی امروز دیر رسیدم و
اگر بتونم فردا یا اگر نه چهارشنبه یه وقتی پیدا میکنم که این نیم ساعت 45 دقیقه این ویدیوها رو به شما نشون بدم و فکر کنم اونو به خاطر اینکه این ویدیوها از این ور اون ور میاد فقط مجبوریم به صورت برنامه لایف توی فیسبوک بذاریم و بعد تکرارش هم توی تلویزیون مردم نشون بدیم در ساعتهای مختلف و خودمون رو با شاخ گاو که همان یوتیوب است در نیندازیم. راجع به شاخ گاو و پستان گاو یک ایمیلی یه دوستی برام فرستاده که اجازه بدید حالا وقتی خوندیم رسیدیم به اون رو هم براتون بخونم. خب بله، عمانی دنس، دنس عمانی که من به این دوستم نوشتم اقلا اینها با زناشون میرخصن، مردا که تو ایران الان خیلی زشت، اصلا آدم شیرازی ها میگن گزگزم میشه، چندشش میشه، این مردا بلند میشن بعد یه حرکت های اینجوری هم میکنن خیلی سوسولی و اگر به نظر من اگه اینا غیرت داشتن نباید میرخصیدن. وقتی زنان اجازه ندارن برخصن شما هم نرخصین، یا دیگه تو مهمونی های خصوصی و اینا اقلا زنان هم برخصن. در هر صورت نمیدونم، داخل سیاست نشیم، سیاست خیلی کثیفه. امروز یکی گفت آقا سیاست پدر مادر نداره، گفتم اتفاقا پدر زیاد داره، چیزی که هست چون پدر زیاد داره شلوغش میکنن که معلوم نشه کی به کیه. و اما آقای هوشنگ آریانپور یک داستانی رو نوشتن که قابل تأمل است و با هم بخونیم. یادتونه دو هفته پیش یه ویدیویی رو آقای چمنارا فرستاده بود از یه نفر که توی ایران یه ماشینی اختراع کرده برقی و یا هیدروژن احتیاج به سوخت نداره و چنین و چنان، و ایشون میگفت که دولت ایران به اصطلاح کاری کرده که این آقا بره ماشین رو بندازه توی سد. اولا به نظر من باید جریمش کنن، اگه ماشین رو برده انداخته توی سد، شما قرار نیست هرچی از هر جا قهر کردی ببره بیندازه تو سد، سد آبی، سد که سطل آشغال نیست. یک دومن بهش برایشون نوشتم 40 سال پیش یا بیش از 40 سال پیش هم توی آمریکا همچین به اصطلاح ماشینی درست کرده بودن، ولی خود کارخونه های خود فروشنده های دلال های نفت، شرکت های تصفیه نفت و اینها، تگزاکو و فلان اینها، الان نمیدونم کدومشون، همه اینا رو خریده بودن و ماشینا رو نو نو له کردن دوباره فرستادن کارخونه ذوب آهن. ولی امروز آقای آریانپور یه داستانی نوشته و این داستان گویا از محمد علی فروغی هست. نوشتن که در حدود 160 سال پیش ملک و تجار روسیه سماوری به یک دست چای با یک دست چایخوری برای امیر کبیر تحفه فرستاد. امیر کبیر اندیشید که صنعتگران زبردست ایرانی می توانند نظیر این را بسازند. ما سالها بعد در ایام نوروز جمعی در باغ 40 ستون اصفهان به تفریح نشسته بودند. در این بین گدایی پیش آمد و درخواست کمک نمود و گفت من حقیقتاً گدا نیستم، سرگذشتی دارم، اگر حوصله شنیدن دارید برایتان تعریف کنم. اونا هم گفتن بگو. او گفت در زمان صدارت امیرکبیر یک روز حاکم اصفهان صنعتگران شهر را احضار کرد، گفت آیا می توانید کسی را که در میان شما از همه استادتر است معرفی کنید؟ صنعتگران مرا معرفی کردند. حاکم گفت امیرکبیر برای انجام کار مهمی تو را به تهران خواسته و من در تهران به حضور امیر رسیدم. سماوری نزد امیر بود، او سماور را آب و آتش نمود و تمام اجزای سماور را بیان کرد و گفت می توانی سماوری مانند این بسازی؟ من تا آن زمان سماور ندیده بودم، جلو رفتم و پس از ملاحظه گفتم بله می توانم. امیر گفت این سماور را ببر، مانندش را بساز و بیاور. و اما ایشون هم سماور رو برداشته مشغول شد، پس از اتمام کار سماور ساخته شده را نزد امیر برد و مورد پسند واقع شد. امیر پرسید این سماور با مزد و مساله چه قیمتی تمام شده؟ این آقا هم عرض کرد روی هم 15 ریال. امیر دستور داد واحد
واحد پول اون موقع ریال بوده یا قران بوده یا شاهی بوده یا سنار بوده. من فکر کنم ریال از دوله رضاشاه چیز شده، نمیدونه، حالا اب نداره، به بزرگی خودتون ببخش. 15 ریال. امیر دستور داد تا امتیاز نامه‌ای برای من بنویسند که فن سماورسازی به طور کلی برای مدت 16 سال منحصر به من باشد و بهای فروش هر سماور را 25 ریال تعیین کرد. یعنی شما باور میکنید که در اون زمان اگر یک کسی یه چیزی میساخت، حق امتیاز یا کپی رایتش رو اصلا همچین چیزی وجود داشته توی ایران؟ نمیدونم، عیب نداره، داستان که میگیم هر کاری دلمون میخواد به سرش میاریم. پس از صدور این فرمان گفت به حاکم اصفهان دستور دادم که وسایل کارت را از هر جهت فراهم نماید و در بازگشت به اصفهان به سرعت مشغول کار شدم و چند نفر را استخدام کردم و مجموعاً مبلغ 200 تومان خرج شد. اما هنوز مشغول کار نشده بودم که از طرف حکومت به دنبال من آمدند و من را همچون دزدان نزد حاکم بردن. تا چشم حاکم به من افتاد با خشونت گفت میرزا تقی خان امیرکبیر از صدارت خلع شده و دیگر کاری نیست، تو باید هرچه زودتر مبلغ 200 تومان را به خزانه دولت برگردانی. در آن هنگام من پولی نداشتم، پس دستور مصادره اموال من صادر شد. با این وجود بیش از 170 تومان فراهم نشد. برای 30 تومان دیگر مرا سر بازار برده و در انظار مردم چوب زدند تا اینکه مردم ترحم کرده و سکه های پول را به سوی من که مشغول چوب خوردن بودم پرتاب کردند. سرانجام آن 30 تومان جمع شد و پرداخت شد، اما به خاطر آن چوب ها و صدمات بدنی چشم هایم تقریبا نابینا شده و دیگر نمیتوانم به کارگری مشغول شوم. از این رو به گدایی افتادم. این حکایت 200 ساله ماست که با تغییر اشخاص و حاکمان کل زیر ساختمان های من را شخ میزنیم. محمد علی فروغی. این رو هم گفتم آقای آریانپور رو دوت کردن فرستادن، ممنونم ایشون. الان که اسم آقای آریانپوره، با وجودی که این دوستون علی آقا به آقای آریانپور گفته آقا به این آقای سوربی هم بگو دست از سر ما ورداره، من یه آدم 88 ساله‌ای هستم و حوصله ندارم، من یه گوشزد خیلی کوچیکی انجام بدم. ببین آقای علی شیرازی مهربان، دوست عزیز، فامیلمون هم هستی و اینها، شما که 88 سالت هست باید وقار خودت رو حفظ کنی. از این ور از یه طرف با آقای آریانپور نگی دوست هستم، از اون ور پشت سرش بیای به من بگی ناجوان مرده. بعد که من اومدم تو برنامه گفتم، شما بیای بگی آقا چرا اینجوری گفتی، آقا من چیزی نگفتم. ببین شما چقدر کار بدی انجام دادی که من فقط گفتم شما این کار کردی اینقدر ناراحت شدی. و ای کاش همه ما وقتی یه چیزی میگفتیم، وقتی یه چیزی مینوشتیم، وقتی یه عملی انجام میدادیم، فکر میکردیم که هم دوربین هست داره ضبط میکنه، هم همه دارن میبینن و میشنون و میخونن، و وقت چقدر آدم های خوبی میشدیم. در هر صورت چشم، من به شما کاری نداشتم، ندارم و نخواهم داشت. شما به من نوشتی که یک نامه اینجوری، شما به آقای آریانپور بگو اونجوری. گفتم آقا آقای آریانپور با اسم، با فامیل، با عکس آمده، از یه شخص پابلیک فیگر ایراد گرفته. اولا شما رو سننه، شما شدی وکیل آقای میلانی. حالا آقای میلانی به خاطر اینکه کتاباشو این دوستان شاه اللهی بخرن، اون قسمتی رو که شاه درس نخوند و موفق نبود و مدرک نگرفت دنبالش نمیره، شما هم میخوای کمک کنی به اون تاریخ رو تحریف کنی که فقط خوشت اومده از این که حالا داره یه چیزایی میگه. و چی گفته آقای میلانی؟ چی گفت آقای میلانی؟ حقیقتش آمده، ببخشید اینو میگم، نامه گوه خوردم نامه برای خودش پر کرده که آقا ما که جوان بودیم رفتیم این کارا رو کردیم، رفتیم زندان، معلوم نیست سواک چجوری ایشونو آزاد کرده، بهش گفته نمیدونم کافی میخوری یا شکلات میخوری، گفته نه هیچی نمیخوام، زنمو بیارین. چه سواک خوبی داشتیم. حالا
اومده از این وسایل امکاناتی که داره توی دانشگاه استفاده میکنه، تاریخ رو هر جوری دلش میخواد میگه، برای که میدونه دیگران نمیخرن این کتابا رو و اینا رو فقط میتونه بده به شاهولایی که یه مقدار پولای دوزی هفتومنی رو هنوز دارن، سوراخ دعا رو پیدا کرده، فروشگاه دو نبش زده، یه نبش سر شاهولایا، یه نبش هم سر اونایی که مثل شما فکر میکنن دارن تاریخ رو تحقیق میکنن و نادانسته دارن میفتن تو چاه تحریف. در اصل من کاری با شما نداشتم، ندارم، و شما یادت باشه شما اگه پا گذاشتی رو دمه یه سگی، سگ برگشت دندونت گرفت، بعد نباید بری به طرف بگی آقا به این سگی بگو من دندون نگیری. آقا پا نگذار رو دم سگ، تو که میشناسی این سگ رو، تو که میبینی اینو با زنجیر بستنش، تو که میدونی این سگ نازی آباده، هم غریب هم خودی رو میگیره، خب نکن دیگه. 88 سالت ماشاءالله. خب میهن دوستان گرامی، مدتی است فردی به نام سعید شمیرانی، نه اینو آقای آرمان مجیدی نوشته و این به نظر من شما داری تبلیغ میکنی برای سعید شمیرانی. سعید شمیرانی میشه گفت پادو یا چی میگن، بچه مرشد آقای حخا بود. حخا کیه؟ اون آقای فتح‌الله یزدی که اسم خودش عوض کرده بود، گذاشته بود چی اهورا نمیدونم فلان، و این آقای شمیرانی احمقم رفت دنبال اون، بعد دید این نمیشه رفت دنبال رضا پهلوی، بعد دید این نمیشه رفت دنبال آریان وطنخواه، بعد دید این رفت دنبال سکویی، بعد دید این نمیشه رفت دنبال آریان وطنخواه، بعد دید اون نمیشه، حالا اومده خودش میخواد بشه رهبر. آقا بذار بشه رهبر، بذار بشه رهبر، شما نرو دنبالش، شما برو دنبال رضا پهلوی یا دنبال هر کس دیگه که دوست داری. بله، ابتکار عجیب و جالب، این رو هم آقای علی شیرازی فرستاده، چون ویدیو هست اجازه بدین فردا یا پس فردا اون نیم ساعت 45 دقیقه رو درست کنم و نشون بدم. ممنونم از اون دوستی که قبلا پیام میذاشتن اینها، ولی الان این ویدیوها نوشته ها رو میفرستن و من سعی میکنم فردا این کار رو انجام بدم. و اما موافقت کنگره آمریکا برای پرداخت 600 میلیون دلار بسته دفاع موشکی به اسرائیل. اینا وقتی میگن پکیج، بعد اینا دوستان ترجمهش میکنن به بسته، بسته ای نیست و این چیز دیگه. هر سال که دولت اسرائیل از دولت آمریکا پول میگیره و مدت ها هم آقای احمدی نژاد کمکشون کرده بود، به خاطر نادانیش و به خاطر اون حرفی که زده بود باعث شده بود که اسرائیل هی بگه نگاه کن این میخواد ما رو از روی کره زمین محو کنه، چنین چنانه، به ما بیشتر پول بده، به ما بیشتر بده، و آمریکایی‌ها میدادن. و دیشب توی 60 مینیت برید نگاه کنید، همین مرتیکه احمق نتنیاهو که واقعا دیوانه جنگیه، اینی که میومد عکس بمب اتم بکشه، چه بمب اتمی هم جون عمش، توی یونایتد نیشن و میگفت که دیگه ایران الان رسیده به این بالا، فقط به فتیلش رسیده که منفجر بشه. دیشب وقتی اون خانومه بهش میگه خب اگر دولت ترامپ برجام رو به هم بزنه ایران میره به طرف ساختن بمب، بعد میگه نه ایران همون موقع هم دنبال ساختن بمب نبود و یعنی نمیتونست بمبو. از عجب اینا آدمای دروغگویی هستن. ببخشید من با یه دوستی سالها پیش کار میکردم و این کارش در رابطه با ترانسپورتیشن بود، یعنی از گمرکات و اینها بار بیاد بار بره و اینها، بعض وقتا انقدر از دست این دلالا و اینها خسته میشد، میگو که آقای سوربی توی این کار ما با یک مشت آدم مادر قهوه باید سرکله بزنیم. این آقای نتنیاهو واقعا یکی از اوناست. اولا حالا خودشو چسبونده به ترامپ، تا کی باشه ترامپ این رو هم تیپا بزنه مندازه بیرون. دیدید که ترامپ چجوری بازی میکنه؟ ترامپ میاد الگورو میاره، یه چایی هم بهش میده، بعد به قول اون دوستمون تو فاکس نیوز میگه اینو اون یکی دیکاپریو و اینها رو میاره باهاشون حرف میزنه، اینا هم خوشحال، وقتی میرن نمیدونن که تو اون چای آخریشون این چیه که دوایی که میریزن که اسهال میگیرن، لکزتیو یه هم چیزی میریزن. خلاصه روزگار غریبیست.
موافقت کنگره آمریکا برای پرداخت 600 میلیون دلار دفاع موشکی به اسرائیل، ضمناً 50 تا هواپیمای اگه اشتباه نکنم F-35، چون ماها دوره شاه عاشق F-14 و F-16 و بعد F-18 و 20 و 22 و 2 اینا بودیم، الان F-35 هست. F-35 رو میگن رادار نمیبینه. جالبه، از این ور رادار میسازن میفروشن که آقا اینو بخره که هواپیما رو ببینی، از این ور هواپیما میفروشن که رادار نبینتش، از این ور لابد دارن یه رادار دیگه میفروشن که این هواپیمایی رو که رادار نمیتونه. یک ویدیویی رو آقای چمنارا خاص بذاره روی اون نوشته‌ای که خانم شایسته الهامی ترجمه کرده و من گذاشتم روی فیسبوک، نمیدونم چرا آقای چمنارا میگه من نمیتونم اونجا کامنت بذارم. آقا اونجا شما نمیتونی چیزی رو پست کنی، ولی اگر ما چیزی رو پست کرده باشیم شما تو قسمت کامنتش میتونید درباره با اون پست چی بنویسید، نظر بدید، همونجوری که نوشتید امروز نوشته بودید چون پرده بیفتد نه تو مانی و نه من، و همون لینکی که شما برای من فرستادی من گذاشتم. ولی اینجوری دوستان میگن آقا این چه خبره؟ سوربی از این ور مقاله خانم الهامی میذاره که البته ایشون ترجمه کرده، از اون ور خودش این لینک رو میذاره. ولی اگه من اونو بذارم، شما آقای چمنارا بیای اون لینک رو بذاری، دو تای دیگه میان و همین دیشب، امروز صبح من اینو گذاشتم یا دیشب، 300 خورده نفر اومدن. مثلا من برای خانم شایسته الهامی نوشتم، من نمیدونم نشریه هفته چند تا تیراژ داره، چند نفر میخونن، چند میفروشنش، چند توی شاپینگ چیزا مجانی میدن، چند نفر اینا رو استفاده میکنن برای شیشه تمیز کنن، چند نفر استفاده میکنن برای که نمیدونم بذارن زیر خوراک گرم. ولی فیسبوک شما میتونی ببینی که یه مقاله که گذاشتی، الان بهتون نشون میدم. ضمناً تا رفتیم تو فیسبوک یادم باشه که این ویدیوی زنده رو شیر کنم با دوستان در صفحات دیگر. 4 به 3، این ماجلای 4 به 3 طول و عرض تصویر ما روی کامپیوتر رو روی چیز هست. ببینید شما وقتی میان صفحه مردم تیوی توی فیسبوک، اینجوری که میان پایین، اولا قسمت پست رو بزنید، اون وقتا خودش همیشه رو پست بود، ولی اینا هی زیادش کردن، مثل وبسایتش کردن. حالا دیگه همین بالا داری پیج، مسیج، نوتیفیکیشن، این سایت، پابلیشینگ تور، همین بغل داری هوم، پیست، پست، ببخشید رو پست شما بزنید. رو پست یعنی چیزایی که ما گذاشتیم میبینید. اینجا که آمدید نوشته سوربی با مردم، الان هم دوستان دارن نگاه میکنن. خب خانم الهام زمانی نوشته لطفاً سلام منو جواب بدهید ببینم لایو است. چه زبله، بله لایو، زنده هستیم هنوز. خب ممنونم از آقای حبیب، از خانم الهام، و بازم پرسیده خوبید، خیلی ممنون، خوبم، امیدوارم شما هم خوب باشید. ولی بذارید من این پایین شیر، اینجا شیر کجا میگم؟ رو صفحه خودم. و الان بریم صفحه مردم تیوی رو، یعنی بریم صفحه خودم سوربی رو ببینیم. میبینید اونجا هم آمد. کی آمد؟ نوشته just now، یعنی همین الان. شما الهام خانم، اون آقا حبیب، دیگران، خانم کبرا، اینها هم میتونید این کار رو بکنید. ولی بعضی از دوستان گفتن نه آقا، بعضی همون سر کار نگاه میکنیم و میترسیم یه دفعه طوری بشه و اینها. اوکی، قبول ندارم من. خب بریم سراغ بله today. و آره شنیدم 50 تا هم از اون هواپیماها دادن به اسرائیل. حالا ببینیم اسرائیل چه آتیشی و چه کشت و کشتاری این بار با این وسایل جدید درست میکنه در اون منطقه. همیشه شما دیدید که من میگم دوستان مقاله نباید طولانی باشه. متاسفانه یه چیزی به ما یاد دادن توی مدرسه که وقتی انشا می‌نویسی اگر از 2 صفحه کمتر باشه نمرت حتما از 16 پایین‌تر. ما هم انشاها رو، کلمات رو بزرگ بزرگ، دو سه بار جمله‌ای رو که یه بالا نوشته بودیم 3 تا جمله می‌رفتیم پایین، دوباره همون جمله رو به یه شکل دیگه می‌نوشتیم و متاسفانه قابل قبول معلمم قرار می‌گیره. ولی اون کسی که خیلی ساده، خیلی کوتاه، خیلی مختصر، خیلی پرمعنی یه چیزی رو نوشته بود بهش میگفت تو باز تنبلی کردی یا 4 خط که انشا نمیشه.
نوشته داستان کوتاه، حتما نباید برای بیان یک منظور یک کتاب نوشت. گاهی اینقدر ساده و کوتاه میشه گفت موضوع از چه قراره که باورتون نمیشه. در کلاس درس خانم آموزگاری در کلاس درس یک دبستان از دانش آموزی پرسید جانداران به چند گروه تقسیم میشن؟ دانش آموز گفت به 4 گروه خانم معلم. آموزگار گفت که به نظرم اشتباه میکنی ولی بشمار ببینم. دانش آموز گفت گیاهان، جانوران، انسانها و بچه ها. آموزگار گفت مگه بچه ها انسان نیستن؟ دانش آموز گفت حق با شماست خانم معلم، پس میشه 3 گروه. آموزگار گفت خیلی خوب، دوباره بشمار ببینم. دانش آموز گفت گیاهان، جانوران و بچه ها. آموزگار گفت پس انسان ها چی شدن؟ دانش آموز پاسخ داد خانم معلم، انسان هایی که قلب هایشان پر از عشق و محبت بود در گروه بچه ها موندن و هستن. بقیه هم رفتن در قسمت جانوران قرار گرفتن. نویسنده ناشناس، خدا رو شکر نگفتن نویسنده ویکتور هوگو، نمیدونم کی دیگه مینویسن دیگه، گاندی، سعدی، حافظ و الی آخر. در صورت این هم یه دوستی فرستاده، ممنون و متشکرم. و میدونید که الان مخصوصا 2 روز گذشته باز اوباما گفته بود که برگردید تا سالی که خودش شروع کرده برای انتخاب شدن برای وایت هاوس و ببینید که این روسیه آیا دخالت کرده تو انتخابات ما یا نکرده، چون میگن که این اگر دخالت نکرده بود آقای ترامپ به هیچ وجه برنده نمیشد. حالا چه دخالت مستقیم چه غیر مستقیم، اون هم از لحاظ سایبر یعنی فضای مجازی. و میبینید که اینجا خیلی رفتم جلوی کم بیام اینو عقب‌تر که دوستان توی فیسبوک هم ما رو ببینن. اگه میبینید یکم هم کجه، برای که این دستگاه مال کرجه. خب گفت بذارید ببینم اینجوریش کنم درست میشه، ما هم اینجوری کار میکنیم هی باید یادم بگیریم. فکر کنم اینجوری درست شد. حالا نوبت چیست؟ حالا نوبت توست. نه یکم کجه بالاخره، نمیدونم چرا، چون 2 سیستم مختلف استفاده میکنیم و امیدواریم یه روزی بتونیم 2 یه سیستم کنیم که از انکودر این رو پخش کنیم. میگه 20 years ago Time wrote about how the US advisors helped Yeltsin win in the Russia election. میگه 20 سال قبل مجله تایم مقاله نوشت درباره اینکه چگونه مشاورین آمریکایی کمک کردن یلسین. یادتون میاد اون آدم مستی بود که اصلا راه که میرفت کج موج راه میرفت اون برنده بشه. میگه که they are outraged how Putin intervenes in the US election. حالا اینها ناراحتن که چرا پوتین آمده و دخالت میکنه در انتخابات آمریکا. یادتون باشه انتخابات ایتالیا، انتخابات کجا دیگه هست تو اروپا، آلمان بود، خلاصی هست. میگن تمام اینها رو پوتین یا روسیه داره دخالت میکنه. و دیروز یه برنامه دیدم میگفت پوتین رو دست کم نگیرید، پوتین کسیه که آمده و گفته روسیه‌ای که در این قرن 20 2 فرو ریخت و داشت از بین میرفت، من میخوام کاری کنم که دیگه ما اون روزهای بد رو نبینیم. تا چه حد این درسته و به اصطلاح عملی میشه باید صبر کرد و دید. و اما دونالد ترامپ یه مصاحبه کرده که فکر با چارلی روز، بله با چارلی روز و این یه خانمی دیگه‌ای که اسمش الان یادم نیست، بذارید اینو بهتون نشون بدم. بعد توی این برنامه میگه که ازش راجع به سوریه میپرسن، بعد میگه که ما تو سوریه باید بزنیم و بکشیم و اینجور و اونجور. بله این خانمه اسمش چیه نمیشه، اینم این ببینم چارلی روز، آها اینو نشون بدم، یه عکس بهتون نشون بدم که بدونید درباره چه ویدیوییه. اگه خواستید بعدا به من بگید براتون لینکش رو میفرستم، مال یوتیوبه و به این صورت نوشته دونالد ترامپ
leaves journalists in awe. Brilliant articulate on the Middle East problem. میگه خیلی هوشمندانه مشکل میدل ایست رو برای اینها باز کرد و توضیح داد. توی این صحبت دونالد ترامپ وقتی داره حرف میزنه، اون خانومه میگه ولی این روسیه که داره تو سوریه میزنه، داره نیروهایی رو میزنه که ما بهشون اسلحه دادیم. ترامپ هم میگه خب منم مشکلم همینه، شما به یه کسایی اسلحه دادید که نمیشناسینشون، نمیدونید اینا فردا اسلحه ها رو بر علیه خودتون استفاده میکنن، یا همین الان نمیدونید اگه 10 تا اسلحه بهش دادید 3 تاشو داره استفاده میکنه، 7 تاشون بردن فروختن به اون آیسیس و اینها. حالا این آیسیس رو داشته باشید، لینکیو که آقای چمنارا فرستاده و من گذاشتم زیر اون نوشته که خانم شایسته الهامی فرستاده، برید لینک ویدیو رو نگاه کنید. آقای جان مکین میگه ما توی دولت تصمیم گرفتیم که به آیسیس اسلحه بدیم، من دو بار گوش دادم فکر کردم اشتباه کردم، به آیسیس اسلحه بدیم بر علیه بشار اسد و اوباما قبول نکرد. عجب دنیایی، عجب دنیایی واقعا. این هم از این ماجرا. روزگار غریبی است نازنین، و ببینیم که چه شد. 11:39 اوکی، هیچ اشکال نداره. انقدر دوستمون آقای حسن خازعی هم ویدیو فرستاد و باز زنگ زده در رابطه با دیلی موشن، نمیدونم ویدیو لوشن. آقای خازعی عزیز دلم، درسته که میگن اول برو چاه رو بکن بعدن برو یه مناری بدوز یا منار بیار، حالا هرچی نمیخوام بگیم شما دوز، ولی شما با این کارت فقط داری چاه میکنی. اول یوتیوب، حالا یوتیوب ول کردی دیلی موشن، حالا دیلی موشن ول کردی ویمیو. آقا شما اول باید برنامه تو شروع کنی، بسازی، ببینی بیننده داری. حالا اگه دیدی 10 تا بیننده داری، اون وقت فکر این کنی که از این 10 تا چجوری پول بسازی. نه اینکه سوربی میتونی بری رو دیلی، نه آقا من نمیتونم. من فکر کردم شما میای 5 دقیقه 10 دقیقه روزا کمک به حال من میشی. مثل این میمونه که نمیخوام بگم یه کارگری رو آدم استخدام میکنه، آدم دوستشو میاره میگه خب من این وره مثلا برگیخته، این وره برگاه رو تمیز میکنم تو اون وره، بعد نگاه میکنیم این آقا از صبح که این آوردی با برای چویی درست کنی، صبحونه درست کنی، نمیدونم بعد ببخشید میری دستشویی، بعد نمیدونم فلان، میبینی بعدم با ببری برسونی، بعدم رفتی آوردیش، میگی آقا اگه اینو نیاورده بودم خودم خیلی بیشتر کار میکردم. آقای حسن خزائی نازنین عزیز، اولا اینا رو دو بار سه بار چهار بار برای من نفرست، من هی واز میکنم ببینم دسته. شما میدونم با یه تاچ میزنی رو تلفنت زرتی میاد، بعد فکر میکنی نیومده، دوباره میزنی دوباره زرتی میاد، وقت اینجا من زرت میگیرم، زرت اول زرت دوم. در صورت ایران ایر اند بوئینگ، بله اینجا میگه که خب این چون مثل خبره براتون بخونم، این رو آقای حسن خزائی فرستاده از بذار من این اسپکت ریشیوی اینو کنم 1:33 و اینجا بیام این سلکت ایریا رو بکنیم اینجوری ببینیم که درست میشه کارم. بله درست شد. کامرای 3 دوستان اگه تو کار ویدیو و آدیو و تهیه ویدیو اینا هستیم و احتیاج داریم به آدیو ویدیو میکسر، پروگرام وید بلاستر مجانی، برید از رو وبسایت خودشون بردارید یا به من بگید براتون میفرستم. بعد اگه خواستید کار کنید، دیدید خوبه، نمایندگی فروشش توی آمریکا تو ویرجینیا منم، مثلا میری بالاتر تو اوهایو یا آقای تیم سینکلر، اگه خواستید بخرید از ما بخرید که سودی هم گیره ما بیاد. اینم از این. ببینیم این دوستمون چی نوشته. باشه تا بعد نمیتونم اینجا بخونم متاسفانه، از موقعی که این تصویر رو پن کردیم بعد دیدمون کم شد به نسبت خوندنی ها. بذارید ببینیم اینو اینجوری کنیم بهتر میشه. خدایا چقدر ما باید کار کنیم، 60 سالمون شد هنوز داریم کار میکنیم. شده ماجرای خیام، شاگردی روزگار کردم بسیار، در کار خود هنوز
استاد نیم. ایران ایر و شرکت بوئینگ قرارداد خرید 80 فروند هواپیما را در تهران امضا کردند. نماینده بوئینگ قرارداد با تایید دولت آمریکا نهایی شد. دوستان باورتون میشه؟ از این ور میگن تحریما رو چیز کرد، از اون ور به قول خودشون پرزیدنت الکت آقای ترامپ میاد میگه که من برجام رو به هم میزنم، از اون ور اینا دارن میزن. واقعا اون شعره بود، اون خانم شیرازی با اون لهجه قشنگ میخوند که باز نفهمیدم کجا به کجاست، نقل کجاست، زن پسرمه. این همین ماجرای سیاست کثیف. خب بریم سراغ این. یادتون اول برنامه گفتم خودمونو به شاخ گاو در نندازیم. این رو هم باز همین دوست خوبمون آقای علی شیرازی فرستاده، ممنونم. ببین آقای علی شیرازی شما اینو بفرست، دوستان که نظر میدن قشنگ قبول کن که آقای میلانی پابلیک فیگره، سوربی حق داره سوال کنه آقا تو چجوری آزاد شدی از ساواک، آقای آریانپور حق داره آقا چی شد پس اون چند سالی که 11 سال و نیمش بود آقای شاه رفت سوئیس، 15 سال نیم 16 سالش بود از مدرسه کردنش بیرون، حتی کلاس دهم معلم تخفیفش داده بودن میگفتیم دیپلم نداره. آقای آریانپور به تاریخ و به سوابق میگه ایشون کلاس دهم هم تموم نکرده. حالا شما میخوام بگید بله پدرش هم سواد نداشت ولی خیلی روشن فکر بود، اون حرفی جداست. ولی از این که بگیم ایشون مدرسه رو تموم کرده بعد رفت دانشکده نظام، ایشون اصلا نباید میرفت دانشکده نظام، باید میرفت مدرسه نظام، چون بابا شاه بوده فرستادنش دانشکده نظام، اونم نظامش، اونم ارتشش. دو سه بار تو ایران مردم احتیاج به ارتش داشتن، خودتون برید بخونید ببینید کدوم بارش، چه در زمان رضا شاه چه در زمان شاه، ارتش بودنش رو نشون داده. یه ارتش فراری، یه ارتش ترسو، یه ارتشی که آقای چیز صحبت میکنه قشنگ، آقای آریانپور توضیح میده میگه آقا ارتشی که شما به زور سربازش آوردی حقوق خوب بهش نمیدی، این همش از روز اول فکر در رفتنه، روزی که جنگ نیست فکر در رفتنه. خب روزی که جنگه میره بهت میجنگه، خب معلومه که با سرعت فرار میکنه. فرق بین شاخ گاو و پستان گاو. میگن مهاتیر محمد نخست وزیر مالزی و یا جراح مالزی، چون ایشون اول جراح بود و اینها، اولش هم یه چیزی چی میفروخته میذاره براتون بعد پیداش میکنه، موز میفروخته. بله میگه که او که از خانواده 11 نفره چشم به دنیا گشود و با موز فروختن شروع به خواندن درس کرد و در سالهایی که مالزی در اشغال انگلیس بود در رشته پزشکی در کشور همسایه ادامه تحصیل داد و در رشته جراحی پزشکی در ارتش انگلیس مشغول به کار شد و پس از خروج انگلیس از مالزی مشغول طبابت شد. او نیمی از درآمدش را خرج افراد فقیر می‌کرد. در سال 1964 به عنوان نماینده مجلس وارد مجلس شد، پس از 17 سال مدارج دولتی را گذران تا به کسوت نخست وزیری مالزی درآمد. در دوران او مالزی با درآمد سرانه کمتر از $100 بله را به $1,600 و سرمایه گذاری $3 میلیارد را به $98 میلیارد و میزان صادرات را به رقم قابل توجه $200 میلیارد رساند. او را به عنوان جراح اقتصادی و سیاسی مالزی می دانم و این چنین بود که یک موز فروش با عشق به میهن و با علم و مهارت توانست کشورش را از یک موش به یک ببر تبدیل کند و در سال 2003 بدون اینکه بخواهد حکومت وراثتی یعنی انتقال قدرت از طریق ژن به وجود بیاورد از قدرت کنارگیری کرد و توانست مالزی را پس از چین، ژاپن و کره به عنوان چهارمین قدرت اقتصادی آسیا معرفی کند. سالها پیش مهاتیر محمد به ایران آمده بود
و در یک گفتگوی زنده در صدا و سیمای جمهوری اسلامی شرکت کرد. از اینجاش من میگم یک کمی شک کنید. گفتگوی زنده در جمهوری اسلامی کرده و ویدیوهای 30-40 سال پیش هیچ کاری نداره که باشه و پیدا کنه، ولی نیست، نداره. اینجا که من بهتون میگم به چیزی که میخونین و میبینین و اینا باور نکنید، باید یه درجه برید عقبتر ببینیم. اوکی، ایشون آمد ایران و در مصاحبه زنده و اینا را میچینن که اندیگه شما بگی قبول قبول. مجری از او پرسید آمریکا دشمن مشترک همه مسلمانان است، چرا شما مثل ایران با آمریکا مبارزه نمی کنید؟ مهاتیر محمد در پاسخ گفت بله درست می فرمایید، آمریکا مانند یک گاو شیرده خشمگین است. منتها ما در مالزی پستانهای او را چسبیده ایم و شما در ایران شاخ او را. چقدر در نگاه ها تفاوت وجود دارد. رفتار خردمندانه همیشه عامل پیشرفت ملت ها و کشور هاست. حالا علی آقا، شما واقعا فکر میکنی یه آدمی با این دانش، با این اوضاع ایران، وقتی ازش تو تلویزیون ایران زنده سوال میکنن میاد یه همچین جوابی بده؟ داری میره کم کم بت پرست میشی. همین که چسبیدی به میلانی و هر کی میاد یقشو میگیری. دوستان، این مطلب در روز 15 دسامبر در نشریه پیوند مونتریال چاپ میشود. با تشکر از شما شایسته، و این مطلب رو هم بذارید من براتون طبق معمول یک مقاله، یک به اصطلاح پاراگرافش رو بخونم، بعد شما اگه خواستید روی فیسبوک هست. اگر اهل فیسبوک نیستید که حق دارید نباشید، اون وقت شما میتونید برای من یا برای خود خانم شایسته الهامی بگید که به اصطلاح تماس بگیرید که براتون این مقاله رو بفرستن و با هم میخونیم یکی دو پاراگراف از این مقاله رو. شایسته الهامی 11 دسامبر 2016. روز 7 دسامبر درباره Power and Politics کانال CBC کانادا مجری برنامه با دو نفر از گروه کلاسفیدها مصاحبه میکرد. بنا به گفته آنها این گروه 3 سال پیش توسط دولت کانادا پایگذاری شده که ظاهرا به زخمی های حلب کمک کنه، ولی واقعیت ماجرا انتشار خبرهای ساختگی و کمک به گروه‌های اعتدالی و تخریب چهره اسد و پوتین به خاطر کمک به ارتش سوریه برای بیرون راندن داعش از حلب بود. برای همین با وجود این که همان روز شاهد پیروزی ارتش و مردم سوریه در حلب بودیم، دو نفر مهمان با قیافه ناراحت به مجری نام برده، یعنی منظورش اینه که اونایی که گفتیم شرکت کردن. من فارسیم خیلی بده، مثلا من اگه بنویسم دیگه نمیگم چی بنویسم. آن دو نفر در برنامه با قیافه ناراحت به مجری جواب میدادن و گویا از این پیروزی ناراحتن. نمونه کار این گروه نشان دادن عکس پسر بچه چند ماه پیش بود که ظاهرن توسط افراد آنها از زیر آوار در آمده و روی صندلی آمبولانس نشانده بودند، و یا عکس‌های نظیر آن که باعث شد یک چهره انسانی از آنها بسازند و با وجود ثابت شدن این دروغ‌ها به این گروه جدیداً جایزه نوبل دادند. اولا مگه یونایتد نیشن و اینا اونجا نیستن؟ همین بعض جاها هستن کلاه آبی ها که این مجاهدین هم میگن این کلاه آبی رو هم به ما بدین، یا کلاه آبی ها رو بفرستین اینجا. درستان نمیدونم، روزگار غریبیست. از طرف دیگر بعد از اینکه هیئت حاکمه آمریکا با تلاش های زیاد توانست هیلری جنگ افروز را بر مردم خسته از جنگ ها تحمیل کند، اخیراً شاهد هستیم که دولت اوباما
متوجه نشدن. از طرف دیگر بعد از اینکه هیئت حاکمه آمریکا با تلاش‌های زیاد توانست هیلری جنگ‌افروز را بر مردم خسته از جنگ‌ها تحمیل کند، اخیراً شاهد هستیم که دولت اوباما روسیه را به مداخله در انتخابات به نفع ترامپ متهم می‌کند. ترامپ هم در جواب تبلیغات داشتن سلاح هسته‌ای توسط صدام را یادآوری کرده. بله، ترامپ چون بیزینسمنه یه حضور ذهن خوبی داره که اگر یکی اینجا بهش گفت آقا آجر دونه یه دلار، رفت اون ورگو حالا اینجا 1000 تا آجر میخوای 2000 دلار، میگه وایسا آقا تو خودت گفتی یه دلار. چون اینا گفتن که CIA گزارش داده که ترامپ به اصطلاح با کمک روسیه برنده شده، ترامپ هم گفت این همون CIA ایه که گفت نمیدونم صدام حسین لوله آلومینیومی داره و نمیدونم بمب اتم داره و اینها، یعنی یاد مردم آورد که به این CIA نمیشه اطمینان کرد. ولی اون قسمتشو که هیلری رو تحمیل کرد، یعنی شما میگید حزب دموکرات، نه شما، اون کسی که اینو نوشته چون شما ترجمه کردید، نمیدونم، ای کاش این دوستان این نوشته ها رو خودشون بخونن و اون بیان خودشون بهتر چیزها رو منتقل. البته ایشون چندین بار به من گفتن که شما لازم نیست بخونی، فکر کنم روش نمیاد بگه آقا اینقدر بد میخونی که خراب میکنی. و من فکر میکنم این دوستان بنویسن، ممنونیم از نوشتنشون، ولی الان زمان دیجیتال، زمان گفت و شنوده و دیگه میبینید الان همه با تکس و با تلفن و اینها، و به نظر من بهتر چیزها رو میرسونه. برو مدرسه و آیندت رو تضمین کنی. بله، این دوستمون باز همون فیلم ها و اینا رو که فرستاده بود، ما یک کلکلی هم با هم داشتیم میکردیم و گفت که تقصیر سواد و بیسوادی نیست، موضوع اصلیشو گذاشتم تو اون نامه ها که بخونم. بله، این هست همون ماجرایی که میگفتن برو درس بخون که حمال نشی. من اتفاقا یه دفعه به بابام توی آمریکا و پدرمون وقتی اومد اینجا به شوخی گفتم اینقدر ما رو کتک زدین که برید مدرسه درس بخونید حمال نشین، هم از شما کتک خوردیم، هم از معلم‌ها کتک خوردیم، هم سرما رفتیم، هم گرما رفتیم، آخرش هم اومدیم اینجا داریم حمالی میکنیم. بنده خدا یه کمی اشک تو چشاش جمع شد. بله، برو مدرسه تا آینده‌ات را تضمین کنی. اینم همون ویدیویی که یه بار تو برنامه خودم نشون دادم، این مال ویدیوهای کوتاهی که تو ایران درست میکنن و طرف خانمه میاد برای دکتر روانش، به اصطلاح دکتر خانواده، میگه این شوهر من سواد نداره، فلان نداره و اینا. بعد دکتر میگه مثلا برو آقا درس میخوندی الان ماشین داشتی. مرد میگه من ماشین دارم، رانندم دارم، فلان اینا. بعد مثل که دکترم میخواد قید مطب رو بزنه بره همین کاری که این انجام میده. درست اینم از همون داستانه علم بهتر است یا این بهتر است یا ثروت. آیا به دهات جنوبی شیراز رفتی؟ منظورتون فارس. خیلی هاش رفتم، خیلی هاش نرفتم و اینی که نشون دادید قشنگ بود، اینم گذاشتم باز تو همین ویدیو ها. خب، پتیک عزیز نوشته آقای سوربی با سلام، هفته پیش آقای امیر هوشنگ آریانپور مقاله‌ای در مورد معلم نوشتند که طبق معمول بسیار جالب و در خور توجه می باشد. لازم است کمی حاشیه برویم و مسئله را بازتر کنیم، شاید به جایی برسیم. در مورد تربیت معلم، همانطور که خود بوده و هستید، لازم است تا دانشسرای معلم ایجاد شود که تأسیس آن احتمالاً از طریق وزارت علوم و پله‌ای بالاتر نخست وزیری یا دیگر این پست وجود ندارد و یا تصویب مجلس انجام گیرد. تا آنجا که دانش من اجازه می‌دهد، بودجه تربیت معلم که رکن اصلی است چه در زمان شاه و چه حال پایین بوده و میباشد. پرسش اینجاست، چگونه می‌شود معلمی تربیت کرد که خود تربیت یا خود تربیت کننده از حقوق پایین برخوردار است و در سر کلاس درس به جای تدریس فکرش به هزینه های جاری می گذرد، روزانه دو جا کار می کند، در برگشت به منزل باید مسافرکشی کند. معلمی یکی از پایه های اصلی هر جامعه است، ولی متاسفانه در مملکت ما مقام آخر را دارد. چگونه می شود دانش آموزی که دفتر و مداد ندارد تشویق شود در آینده معلم شود؟ و اگر هم شد چگونه، چطور می تواند راهگشای ملت و کشور باشد؟
ما ملت گفتارمان در حد 20 و پیگیریمان در حد 5 است. اتکایمان به نفت و اعتقادمان به خدا. اگر بخواهیم باز هم در این مورد بنویسیم جوهر تمام می شود. به مثالی که بنده تغییر شکل دادم بسنده می کنم، شاید هم مورد قبول واقع نشود. خشت اول چون معلم بنهاد کج، تا سرایا می رود دانش کج. بله، من اوائل انقلاب یادمه پسرم دبیر بود و آمد من گفت که آقای میر حسین موسوی نخست وزیر داره میاد که برای فرهنگی ها صحبت کنه و بیا بریم. گفتیم باش، بلند شدیم رفتیم اونجا. گفتیم حالا لابد میگه که این همه مکافات و بدبختی و حقوق کم و اینها، ما میخوایم حالا این کارو بکنیم. مرتیکه احمق گفت که من افتخار میکنم به معلمی که بعد از مدرسه میره مسافه کشی میکنه. کسی که اینقدر شعور نداشته باشه که تو جامعه‌ای که معلم با ماشین معمولیش بره مسافه کشی کنه، مسافه کشی داره حق تاکسی رو میخوره، نمیدونم اون تاکسی حالا باید چیکار کنه، اون تاکسی باید بره لاستیک سهامی رو بگیره یا کوپنی رو بگیره به مردم بفروشه. چون وقت اینجوری میبینید همه دارن کار غیرقانونی میکنن. هشدار هانس بلیکس درباره احتمال لغو برجام از سوی ترامپ. نه بابا، هی میگن، هی از اون برم بهش اونای دیگه میگن که همچین کاری رو نکن. اینو من گفتم، هشدار هانس بلیکس درباره احتمال لغو برجام از سوی ترامپ، گفته که مدیر کل اسبق آژانس برنامه بر اینو قبلا هم خوندم و کم کم حاضر بشیم برای برنامه آقای دکتر نصر احمدی و ببینیم که این هفته درباره قانون اساسی چی میگن. خبرهای خوب این که ایشون در نقل و انتقال یا چی میگیم اسباب کشی به جای جدید و دفتر جدید و اینها یواش یواش داره کارا را میفته. امیدوارم به زودی به جای تلفن با اسکایپ با ایشون باشیم که به اصطلاح برنامه تلویزیون هست، برنامه رادیو نیست. رادیو شما با تلفن هم میشه انجام بدی، ولی برنامه تلویزیونی بهتر اینه که با تصویر باشه. در هر صورت لگد زدن بیرحمانه یک مرد به دختری جوان در متروی برلین، همین چند دقیقه پیش بهتون گفتم به خبرها خیلی اطمینان نکنید. همین ویدیو و همین فیلم همین دوستمون برامون فرستاده بود که آقا نگاه کن تو تهران چجوری لگد میزنن به یه دختری، از پله‌های مترو میندازنش پایین. دو دقیقه بعدش این دوستمون یه دوست دیگه فرستاد که آقا این تو برلینه، اصلا کاری به تهران نداره. ولی خبرها رو اینجوری عوض میکنه و بزرگترین صدمه من و شما میخوریم به عنوان مردم. آخونده این خیالشون نیست. این آقای نصر احمدی حرف قشنگی رو میزنه، میگه اینایی که میان میگن، یا آقای دکتر افشارها گفته، یکی از این دوتا. ببین خود من که اینجا نشستم یادم میره کدومشون چی گفتن. میگه که آقا طرف میاد میگه من میخوام تو جمهوری اسلامی رو به شما بشناسونم. آقا مگه اونا از کسی میترسن؟ کارهایی که میکنن علنی میگن، حرفایی که میزنن علنی انجام میدن. هر چی شما چی میخوای بگی؟ یا بعضیا میگن که آقا چرا نمیدونم شما از اینا نمیگی. میگم اینا شما 4 ساعت 5 ساعت پیشتر از من خوندی، چی بگم؟ خرفی میخوای دوباره بگم؟ یا میخوای ما رو به یه چیزی مشغول کنی که تکراری باشه و مردم خسته بشن، به جای اینکه هر یه بحثی که میکنی نو جدید. این آقای پتیک گاهی وقتی میشینه برای من اینا رو چیز میکنه، میمیسه تا این دقیقه اینو گفتی، تو این دقیقه اونو گفتی، تو اون دقیقه اونو. گاهی وقتی ببینید درباره چند تا موضوع تو یک ساعت برنامه صحبت کردم. و اما پدر سوخته فحشی است که صفوی ها شروع کردن. به در خانه مردم میرفتن و میگفتن اگر سنی نیستی برو سر قبر رو نقش پدرت رو در بیار و بسوزان تا باورمان شود شیعه شده ای. هر کس این کار را میکرد پدر سوخته نامیده میشد. من باور نمیکنم، چون داستان پدر سوخته رو چیز دیگه ای شنیدم، در رابطه با سیاهای زنگی بوده که تو ایران برده بودن، نوکر بودن، نوکر نه، نوکر حقوق میگرفتی، برده بودن و بعد به اصطلاح اگر کسی یک اذیتی میکرد و اینها میگفتن پدر سوخته، یعنی این بچه بچه باباش نیست و این بچه بچه اون غلامه یا بچه اون برده است. درصد ممنون و متشکرم. ببینم دیگه براتون چی گذاشتم. بله،
کلکل کردن فیدل کاسترو با پاپ جان پل دوم. اینم دوباره از همون چیزایی که من نتونستم نوشته ای انگلیسی در این رابطه پیدا کنم و میشه فکر کرد که اینم همین دوستانی که جلو کامپیوتر میشینن یا پشت کامپیوتر، من نمیدونم، ما میگیم جلو دوربین پشت دوربین، و من مثلا الان اینجا جلو دوربین نشستم، ولی دیدم خیلی ها به اشتباه میگن آقا ما که میایم پشت دوربین میشینیم. آقا پشت دوربین اون کسی هست که اون ور فیلم برداری میکنه. درست بله، اینا که جلو کامپیوتر میشینن و هرچی دلشون میخواد مینویسن، آخرش هم مینویسن از فلان مجله، که دیگه شما فکر کنی واقعا این مستنده. منبع ویژه نامه گرانما، یادم گرانماه یعنی مامان بزرگ، کل کل کردن فیدل کاسترو با پاپ جان پل دوم. پاپ جان پل دوم رهبر کاتولیک های جهان در سفر 1998 به کوبا. این هم آقای نبود که ناتسی هم بود، یعنی خودش هم یه جور نجات پرست هیتلری و اینا بوده. در این ملاقات همونطور که رسم نمایندگان خودخوانده خدا بر روی زمین است، پاپ جان پل دوم از باب ارشاد و نصیحت به فیدل کاسترو گفت آیا شما به کلیسا ایمان دارید؟ فیدل که دست پاپ را خوانده بود با زیرکی جواب داد آیا شما خود به خداوند ایمان دارید؟ پاپ که از این پاسخ جا خورده بود چند لحظه سکوت کرد و سپس گفت مردم عادی به خداوند ایمان دارند، چطور ممکن است من در مقام جانشین عیسی مسیح به خدا ایمان نداشته باشم؟ سپس کاسترو گفت خیالم راحت شد، زیرا به خاطر سکوت شما در برابر تجاوزات نظامی آمریکا در گوشه و کنار جهان، کشتار انسانها و نشان ندادن واکنش در برابر این جنایات و عدم حمایت از مظلومین جهان، تصور میکردم شما بی خدا هستید. پاپ که از سخنان کاسترو برآشفته شده بود و این عبارات را توهین به خود و پیروان کلیسای کاتولیک تلقی میکرد، خواست جلسه ملاقات با کاسترو را ناتمام بگذارد و برود، اما کاسترو او را به تحمل و نشستن دعوت کرد و خطاب به او گفت اگر شما خود را نماینده عیسی مسیح در روی زمین میدانید و معتقد هستید 700 میلیون نفر در جهان پیرو دارید و بسیاری از رهبران جهان و از جمله رئیس جمهور آمریکا و مقامات این کشور به شما ایمان دارند و جایگاه شما را تقدیس میکنند، از آنها بخواهید هزینه های جنگی را کنار گذاشته و در مبارزه با فقر و نجات انسانها به کار بگیرند. پاپ جواب داد کلیسا در سیاست دخالت نمی کنند، و در اینجا کاسترو تیل خلاص را شلیک کرد و خطاب به پاپ گفت اگر کلیسای کاتولیک با 700 میلیون در سیاست دخالت نمی کند و کاری به سرنوشت مردم و برای که امپریالیسم غرب و سرمایه‌داران بر سر فقرا و کشورهای جهان سوم می آورند ندارد، پس چنین کلیسایی یک نقش فانتزی و تشریفاتی دارد و چیزی شبیه تشریفات جشن سال نو و یا هالووین و روز شکرگزاری و امثالان است، و چنین کلیسایی چه کار به ایمان من دارد؟ البته که من به چنین کلیسایی ایمان ندارم، زیرا اهل تشریفات و مراسم فانتزی نیستم. پس از این ملاقات پاپ جان پل، پاپ قبلی، در بازگشت به روم خطاب به خبرنگاران گفت اگرچه کاسترو به کلیسا ایمان ندارد، اما به تصور من از انسانهای مورد توجه خداوند می باشد. من مدتها پیش وقتی که این آقای سعید عابدینی از زندان آزاد شده بود، بعد دیدیم دوربر مجاهدین می پلکه و اینها، بعد از اون ور دیدیم خانمش که هر روز صبح تو فاکس نیوز با این چشاش اینجوری میمد چیز میکرد، یه دفعه گفت آقا این ما رو میزنه، بچه ها رو میزنه. ما یه ویدیویی توی برنامه‌مون گفتیم آقا چجوریه، یا سعید عابدینی دروغ میگه، یا زنش دروغ میگه، یا این واقعا خانوادهش رو ابیوز میکنه. مرتی که بعد از 9 ماه پریروزا جواب داده، من و خانواده‌ام این ویدیو رو نگاه کردیم و خندیدیم. من نوشتم خیلی خوشحالم که باعث این شدم که لبخند به لب خانواده شما بیاد، ولی شما پاسخ ندادی،
شما زن تو بچهات میزنی یا نه، با هم هستی یا نیستی، و اگه میخوای بیا صحبت کن. مردی که احمق به من میگه که با منشیم تماس بگی، گفتم برو بابا گم شو، نوکر ما نوکری داشت خودش میرفت تپل چینی، البته بعضی وقتا میگن میوه چینی. بمانه 2:59 از اجازه بدید همینجا من از شما خداحافظی کنم، بریم سراغ آقای دکتر نصر احمدی. امروز با آقای چمنارا نیستیم و مستقیما با آقای دکتر نصر احمدی هستیم. روز جمعه آقای ضیا مصطفی زاده چند دقیقه در برنامه من درباره گفته های آقای دکتر نصر احمدی صحبت خواهند کرد. با ما باشید.